So, good afternoon, everyone. سلام بر همه. ظهر بخیر. So, the Bible says very clearly that God is one. کتاب مقدس به روشنی و وضوح این رو به ما میگه که خداوند یکتاست. And that contrasts very clearly with what a lot of churches talk about. و این خیلی سازگار هست با چیزهایی که توی کتاب‌های دیگه آورده شده. Because a lot of churches will tell you that God is three persons. در حالی که حالا توی یک سری از کتاب‌ها البته و یک سری از قسمت‌های اون از اون تثلیث صحبت شده. But that isn't what it says anywhere in the Bible. در حالی که تنها چیزی که هست اینه که یگانگی خداوند رو ما میتونیم توی کتاب مقدس پیدا کنیم. So the basic statement in the Bible is this. اون موضوع اساسی و اصلی که ما توی بایبل میبینیم و میشنویم در واقع این متنی هست که شما مشاهده میفرمایید. So it's Pesni Boba Shish A Chaha. It's Deuteronomy chapter 6 and verse 4. Yes, sure. توی تثنیه فصل 6 آیه 4 همونطور که مشاهده میکنید میگه که ای اسرائیل بشنو یهوه خدای ما یهوه واحد است. So if you could read that out, please. Yes, sure. بشنو اسرائیل یهوه خدای ما خداوند یکتاست. یهوه خدای خود را با تمامی دل و جان و با تمامی قوت خود محبت کنید. So it's telling us that God is one, and it says that in every sense of the word one. چیزی که ما از این آیه متوجه میشیم این هستش که خداوند یکتاست و هر تفکری نسبت به غیر از این موضوع یک گناه محسوب میشه. In the original Hebrew, it says God is one. همونطور که توی در واقع عبرانیان هم ما میخونیم این موضوع رو اشاره داره به اینکه خداوند یکتاست. It says Yehovah our God, Yehovah is one. یهوه یا همون خداوند در واقع یکتاست. And that's something that is repeated very many times. این موضوع به کرات در زمانهای مختلف تکرار شده. So let's look at another passage, this time in the book of Isaiah. همونطور که حالا توی قسمت‌های دیگه بایبل مثلا توی اشعیا هم میتونیم این موضوع بهش اشاره بکنیم. So it's Isaiah chapter 45, اشعیا باب 45. So which verse? Chapter باب 45 آیه 5 تا 7. verses 5 to 7. Yes, sure. من یهوه هستم و دیگری نیست. به جز من خدایی نیست. اگرچه مرا نمیشناسید تو را تجهیز خواهم کرد تا از محل طلوع آفتاب تا محل غروب آن بدانند که غیر از من کسی نیست. من یهوه هستم و دیگری نیست. آمین. So did you read all three verses there? Yes. Yeah. So that it again and again it tells us there is just one God, and it gives us the name of that God. ما به کرات این رو توی قسمت‌های مختلف کتاب مقدس می‌بینیم و مشاهده می‌کنیم که میگه خداوند یکتاست و یک نام رو هم برای خداوند قائل شده. It's a name that we can't be certain how to pronounce. این اسم رو که حالا ما یکم تلفظش هم سخت هست که حالا اشاره میکنم به این اسم. Because it doesn't have the dots
in the writing. It just has the letters. و میگن که این مجموعی از چند تا حرف هست. یک کلمه هست که مجموعی از چند تا حرف هست که اون معنای بزرگ رو توی خودش گنجونده. But we know a little bit more about God than how to pronounce his name. و ما البته خب هر کدوممون به اندازه حتی خیلی کم این رو میدونیم که حتی اگر کتاب مقدس رو منظور اینه که نخونده باشیم میدونیم در مورد خداوند میدونیم که خداوند یکتاست. So if we go to still in Isaiah and chapter 64. Chapter 64. Isaiah chapter 64. Yes, chapter 64, which verses? Verse 4, first of all, just verse 4. First. کاش که آسمان ها را شکافته نازل می شدی تا کوه از حضورت به لرزه در می آمد. آمین. So first of all, God says, there isn't any other God except for me. چیزی که از این آیه ما متوجه میشیم این هستش که هیچ کس نمیتونه خداوند رو ببینه و این امکان پذیر نیست. And if we go on to verse 8, you can see something else about this God. و اگر که به آیه 8 هم مراجعه بکنیم در واقع همین رو میتونیم تایید بکنیم و میگه با این همه ای خداوند تو پدر ما هستی، ما گل هستیم و تو کوزه‌گری، همه کار ما به دست توست در حالی که نمیتوانیم تو را ببینیم. So here the prophet says, God, you are our father. در واقع خداوند ما به عنوان یک پدر ازش یاد میکنیم، همونطور که توی اون چیز عهد قدیم هم به این موضوع اشاره کرده. So God is described as a father. That only happens about 2 times in the Old Testament, but many times in the New Testament. و خداوند رو به عنوان یک پدر برای ما معرفی کرد که علاوه بر اون توی عهد جدید هم این موضوع به کرات عنوان شده. So in the Old Testament, we have a picture of God as one being who is called the Father and has a name that we can't pronounce. چیزی که ما از عهد قدیم دریافت میکنیم یک تصویری رو از خداوند برای ما به تصویر میکشه که همانند یک پدر هست. خب حالا اون ویژگی هایی که یک پدر واقعی داره خب ما میتونیم رو در خداوند هم مشاهده بکنیم. So now we're going to go to the New Testament and look in the Gospel of Mark. میتونیم الان به عهد جدید بریم و مقدس میتونیم اشاره کنیم به توی عهد جدید به مقدس که در رابطه با یکتایی خداوند صحبت میکنیم. So the New Testament says exactly the same thing as the Old Testament. توی عهد جدید هم دقیقاً همون چیزی که توی عهد قدیم در موردش صحبت کرده که خداوند یکتاست، اینجا هم مجدداً در رابطه با یکتایی خداوند صحبت میکنه و تایید میکنه این موضوع رو. So if you've got a Bible, look this up. It's Marco Barber Davosda, Mark chapter 12. Yes, sure. میتونیم الان به مقدس باب 12 مراجعه کنیم. So Mark chapter 12, and we're going to read verses 28 to 30. Yes, sure. من آیات 28 تا 30 چپتر 12 مرقس رو براتون میخونم. یکی از علمای دین نزدیک آمد و گفتگوی آنها را شنید، چون دید که عیسی پاسخ نیکو به آنها داد. از او پرسید کدام یک از احکام مهمترین همه است؟ عیسی به او فرمود مهمترین حکم این است: بشنو ای اسرائیل، خداوند خدای ما خداوند یکتاست. خداوند خدای خود را با تمامی دل و با تمامی جان
و با تمامی فکر و با تمامی قوت خود محبت کن. آمین. Thank you. And so an expert on the Old Testament has come up to Jesus and said, what's the most important thing in the Old Testament? چیزی که مهم هست اینه که توی عهد قدیم در رابطه با این موضوع صحبت کرده، ولی خب الان ما میخوایم بدونیم که عیسی این وسط چه نقشی داره و به چه عنوان ما میتونیم ازش یاد بکنیم. And Jesus actually gives two things that are important. One of them is to look after the people you meet. چیزی که اینجا عیسی میاد و در موردش صحبت میکنه، میگه که دو تا چیز خیلی مهم هست از احکامی که وجود داره. دو تا چیز خیلی مهم هست. یکی این که خداوند رو با همه وجودت بشناسی و محبت بکنی، و مورد دوم این که اون همسایت رو، اون رومیتت رو بتونی باهاش مهربون باشی و برادری، اون رابطه برادری رو با هم داشته باشی. But the first thing he says is the most important thing is that there is one God. مورد اول اشاره به این میکنه که خب تنها یک خداوند وجود داره. And he quotes the passage we've just seen from the book of Deuteronomy. و این چیزی هستش که ما توی متن‌ها و توی پیام‌های مختلفی که می‌بینیم و همونطور هم که مشاهده می‌کنید میتونیم معنی این رو متوجه بشیم. So nothing has changed. The most important thing is still that there is one God. و این به ما میگه که تنها چیزی که وجود داره و تنها چیزی که مهمترین هست این هستش که خداوند یکتاست. Now, what's interesting there is to see that what the scribe says, the man that Jesus is talking to. چیزی که خیلی جذاب هست و خیلی خوشایند هست این هستش که اون نویسنده، منظور اون کسی که حالا در رابطه با مرقس داریم صحبت میکنه، نویسنده این بخش کتاب میاد در مورد این صحبت میکنه که ما چه رفتاری رو و چه نگاهی رو باید نسبت به خدا داشته باشیم. So, could you read verse 32, please? 32, yes, sure. Mark 12, verse 32. Yeah, it's okay. I'm reminding everybody else you can't see them, but I'm telling everybody else that's out there in the audience in front of me. من آیه 32 رو براتون میخونم. آن عالم دین به او گفت نیکو فرمودی استاد، به راستی که خدا یکیست و جز او خدایی نیست و به او با تمامی دل و با تمامی عقل و با تمامی قوت خود مهر ورزیدن و همسایه خود را همچون خویشتن و برادر محبت کردن از همه هدایای تمام سوز و قربانی ها مهمتر است. آمین. So the scribe starts off by saying you're right. The important thing is that there is one God. همونطور که از متن این نویسنده مشخص میشه ما اینو دریافت میکنیم که خداوند یکتاست. Now, this is a Jewish teacher of the Old Testament. همونطور که یهودیان در عهد قدیم هم به این موضوع اشاره کردن. We know what he would believe. He would believe there was one God who is one person. و این تایید میکنه که اونها تنها به یک وجود قدرتمند که همون خداوند هست اعتقاد داشتن و اون رو میپرستیدن. And he's agreeing with Jesus. و این چیزی هستش که عیسی هم اون رو قبول داره و چیزی هستش که سازگار هست با اون چیزی که عیسی به ما آموخت. And Jesus says that he's right to agree with Jesus. They're both saying the same thing. و عیسی این موضوع رو تایید کرد که اون چیزی که توی کتاب‌های نسل عهد قدیم نوشته شده با اون چیزی که ما الان داریم توی عهد جدید میخونیم و چیزی که عیسی در موردش صحبت کرد، اینها هر دو با هم سازگار هستن و تنها یک موضوع رو که اون هم یگانگی خداوند هست رو بیان میکنه. And we know that from verse 34. همونطور که توی آیه 34 ما اینو خوندیم.
would read verse 34 for us, please. Yes, sure. و به او با تمامی دل و با تمامی عقل و با تمامی قوت خود مهر ورزیدن و همسایه خود را همچون خویشتن محبت کردن است که این بسیار مهمتر از تمام قربانی‌هایی است که تاکنون به ما آموخته شده. So what we've got there is that Jesus is saying that he has the same idea of God as the Jewish people at his time had. میدونیم الان این آیه رو که خوندیم از مقدس خوندیم و این مربوط به عهد جدید هست و این چیزی هستش که نویسنده داره میگه که ما توی عهد جدید هم موضوعی که در رابطه با خدا از عیسی آموختیم دقیقاً مؤید همون چیزی هستش که توی عهد قدیم ما اون رو آموختیم و توی کتاب‌های عهد قدیم اون رو خوندیم. So let's look at a few of the passages that say the same kind of thing in the New Testament. First letter to the Corinthians and chapter 8. برای تایید این موضوع میتونیم به یکی دیگه از چپترهای به یکی دیگه از نامه‌هایی که توی عهد جدید اومده و مؤید این موضوع هست که همون حالا قرنتیان رو ما می‌خوایم اشاره بکنیم، فصل 8 میتونیم مراجعه کنیم. So it's 1 Corinthians, have Corinthian chapter 8 verse 4. Yes, sure. پس در خصوص خوردن خوراک تقدیمی به بت‌ها می‌دانیم که در این جهان بت چیزی نیست و به جز یک خدا خدای دیگر وجود ندارند. آمین. So again, very clearly, he says there is no God but one. و خیلی شفاف و واضح مجددا توی این بخش توی قرنتیان هم ما می‌خونیم که خداوند یکتاست. And then if we look in verse 6, he says a little bit more about that. اگر که آیه 6 رو هم بخونیم باز هم همین موضوع رو بهش پرداخته که میگه اما ما را تنها یک خداست، یعنی پدر، که همه چیز از اوست و ما برای او هستیم و تنها یک خداوند است، یعنی عیسی مسیح که همه چیز به واسطه او پدید آمده و ما به واسطه او هستیم. آمین. Right, so there's one God who is the Father. یک خداوند وجود داره و اون هم پدر ما محسوب میشه. And there is one Lord who is Jesus Christ. و پسر او هست که همون عیسی مسیح نامیده میشه. Now, I suspect that your translation there probably uses the word chodovan for Jesus there. Yeah. Better say that translating a Greek word that's used for ordinary human beings as well as for God. این قسمت توی ترجمه خب حالا ما به این پردازیم که خداوند یکتاست و میخوایم جایگاه عیسی رو هم در کنارش معرفی بکنیم. The big example here is in 1 Peter, Petros, chapter 3 and verse 6. اول پتروس فصل 3 من براتون میخونم که این موضوع رو بیان میکنم. It's just the first sentence of 1 Peter chapter 3 verse 6. چنانچه سارا مطیع ابراهیم بود و او را سرور خود می‌خواند، شما نیز اگر نیک‌کردار باشید و هیچ ترس به دل راه ندهید فرزندان او خواهید. آمین. So was that correct? Sarah obeyed Abraham calling him Lord? اینجا میگه که سارا به عنوان یک زن از همسر خودش که ابراهیم بود او رو به عنوان سرور خودش فرمانبرداری میکرد و او رو قبول داشت و اگر خب حالا قسمت داشته. That's in Greek. That's the same word that's used that translated as chodovan in the passage we just looked at. این
قسمتی که ما مطالعه داریم میکنیم الان داریم اینو میخونیمش، این یه جورایی مرتبط هست با همون پیامی که در رابطه با یگانگی خداوند و پرستش خداوند رو در واقع برای ما روشن میکنه هست. So Paul was giving us a picture, says there is one God and there is one Lord who is Jesus Christ. پاول در واقع توی این قسمت میاد این رو میخواد بگه، حالا از عهد قدیم هم استفاده کرده و نامی از سارا برده، ولی اینجا میخواد بگه که خداوند یکتاست و ما باید اون رو به یگانگی بشناسیم و قبول داشته باشیم. Okay, let's look at just one more passage about this idea that there is just one God. تنها و تنها پیامی که ما از این موضوعات میگیریم این هستش که خداوند یکتاست. And that's the Gospel of John and chapter 4. اگر به انجیل یوحنا ما مراجعه بکنیم، فصل 4 باز هم همین موضوع تایید میکنه. So it's the Gospel of John, Injil Yohana, Baba Chaha, and verse 22. I bistu do. شما آنچه را میشناسید میپرستید، اما ما آنچه را میشناسیم میپرستیم، زیرا نجات به واسطه قوم یهود فراهم میآید. آمین. So Jesus says, well, he says we worship what we know. اینجا اشاره به این داره که عیسی میفرماید که ما تنها یک خدا رو داریم که پرستشش میکنیم. So the first thing he's saying is you can actually know what God is. خب حالا قبل از این که ما بخوایم اصلا از پرستش صحبت بکنیم، میخوایم اینو بگیم که خداوند کی هست. No mystery, something you can know. این یک موضوع خیلی رمزآلود هست و یک راز هست که کسی نمیتونه بفهمه که خداوند کی هست. And who knows? Well, he says it's salvation is from the Jews. The Jews know who they worship. So could you please say again? I couldn't hear you. So we know the Jews worshipped one God who is the Father. و می‌دونیم که مسیح خداوند رو به عنوان یک پدر واحد و یک پدر یکتا پرستش می‌کرد. So again, Jesus is saying that the Jewish picture of God that you get from the Old Testament is correct. که این میتونه همون تایید کننده اون چیزی باشه که یهودیان هم در موردش صحبت می‌کردن و چیزی که ما الان توی عهد جدید با اون مواجه هستیم همون چیزی هست که توی عهد قدیم هم بهش اشاره شده. And the third point from this passage is Jesus says, we worship this God. سومین موضوعی که ما باید به اون اهمیت بدیم این هستش که ما باید خداوند رو بپرستیم. اولین موضوع این هستش که خداوند یکتاست. دومین موضوع این هستش که خداوند رمزآلود است و ما نمیتونیم بفهمیم که چجور وجودی هست. و سومین موضوع هم این هستش که ما So he's including himself in that. He's saying that he worships the one God. و سومین موضوع هم این هستش که ما باید خداوند رو به عنوان پدر خودمون بشناسیم و اون رو پرستش بکنیم و محبت اون رو در دلمون داشته باشیم. So, one more passage, this time from the first letter of Paul to Timothy. اگه باز هم بخوایم به این موضوع اشاره دیگه بکنیم میتونیم به تیموتائوس اشاره بکنیم و موضوعی که اونجا باز مطرح کرده. It's Aval Timotheos, and we're going to go to chapter 2. Robert Do. اول تیموتائوس فصل 2. Yeah, we slight hold up while people find the passage here. So it's 1 Timothy chapter 2. Aval Timotheos Robert Do. Yes. Which verses? And we're going to read verse 5. Give them a moment, though. They're still looking up the passage. Yes. زیرا تنها یک خداوند است و بین خدا و آدمیان نیز تنها یک واسطه وجود دارد، یعنی آن انسان که مسیح عیسی است. آمین. Still finding it.
chapter 2 باب 2 آیه 5. Yes, I read, Doctor. Again. باب 2 آیه 5. Could you read that for us now, please? Okay. Okay. زیرا تنها یک خداوند است و بین خدا و آدمیان نیز تنها یک واسطه وجود دارد، یعنی آن انسان که مسیح عیسی است. Right, so it's saying, first of all, there's one God, and then it says there's one person who stands between God and man, and that's Jesus. این که موضوعی که داریم بهش اشاره میکنیم این که خداوند یکتاست و ما اون رو به عنوان پدر میشناسیم، و یک موضوع دیگه یک شخصی هست که همون پسر انسان بهش اشاره میشه و همون میدییتر نامیده میشه که همون واسطه هست، واسطه بین ما و خداوند. So let's see what it's saying. We've got two things there. We've got God and we have human beings. همونطور که توی این تصویر مشاهده میکنید اون میدییتر یا اون واسطی که هم عیسی هستش یک سری کارهایی رو بین خداوند که همون پدر ما هست و بین ما به عنوان بشر به عنوان واسط میاد و انجام میده. And between them we have Jesus. که اون شخص همون عیسی هست که بین ما و خداوند این ارتباط رو به وجود میاره. And the verse said that Jesus also was a man. و این شخص این عیسی همون پسر انسان هست و یک انسان هست در واقع. Right, so when God reveals himself, he reveals himself to Jesus, and then Jesus reveals God to human beings. چیزی که ما مشاهده میکنیم این هستش که خداوند هیچ کس نمیتونه اون رو ببینه و خداوند خودش رو به واسطه عیسی آشکار میکنه و ما چیزی رو که در وجود عیسی میبینیم میتونیم همون رو متصور بشیم که اون نمایی از خداوند هست. So we know quite a bit about God by looking at the creation. خداوند به عنوان آفریننده تمام این جهان ما میتونیم ازش یاد بکنیم. خب این خداوند. And we know more about God by reading the Old Testament. اگر چیزهای دیگه ای رو هم که بخوایم در مورد خداوند بدونیم توی عهد قدیم ما میتونیم بهش اشاره بکنیم و اونها رو مطالعه بکنیم. But most of what we know about God we learn from Jesus. مهمترین چیزهایی رو که ما میتونیم در مورد خداوند بدونیم از طریق عیسی مسیح هست. And well, for those of us who've been Christians for a long time, it's worth thinking how little you'd know about God if you didn't know anything about Jesus. You take everything that Jesus says away, what's left? It's a lot less. چیزی که ما عیسی به عنوان آینه تمام از خداوند هست و تمام اگر ما اون رو بتونیم بشناسیم و اون رو صحبت‌های اون رو بفهمیم میتونیم در واقع خدا رو بشناسیم. But it also goes the other way. خب ما یک راهی هست بین بشر و خداوند که این مسیر باید به وسیله یک واسطی بتونه منتهی به مقصد بشه. Because if we want to approach God, we approach God through Jesus Christ. برای اینکه ما بتونیم به خداوند برسیم در واقع ما باید بتونیم خودمون رو به عیسی نزدیک بکنیم و از طریق عیسی خودمون رو به خدا برسونیم. And you'll hear us remind ourselves of that every time we say a prayer, pretty much. و همونطور که توی عبرانیان هم هست ما برای اینکه بتونیم به خداوند نزدیک بشیم خب باید اون رو بشناسیم و بعد بتونیم اون رو پرستشش بکنیم. So there's an example of a mediator in the book of Exodus. اون شخصی که به عنوان واسط که همون عیسی هست ما میتونیم ازش یاد بکنیم توی حالا این شکلی هم که دارید مشاهده میکنید اون توی قسمت‌های مختلف توی سرزمین‌های مختلفی بود که میاد که بخواد خداوند رو به ما بشناسونه. So what happens in the Exodus is that the children of Israel leave Egypt and they travel to Canaan and they go through the desert to get there. توی زمانهای
مختلف ما واسطه‌های مختلفی رو داشتیم. مثلا توی عهد قدیم میتونیم همون موسی رو در نظر بگیریم و قوم یهود رو در نظر بگیریم که از مصر اونها مهاجرت کردن و اومدن به سمت سینا، کوه سینا و در اونجا ساکن شدن. So first of all, they go to the Red Sea. They're being chased by the soldiers of the Egyptian king. و اون زمانی که اونها از اون پادشاهی مصر خارج میشن و میان به سمت کوه سینا یا همون صحرای سینا، اونجا خب یک سری ارتباطات میخواستن که با خدا برقرار بکنن و خدا رو بشناسن. There's a miracle then, and the sea moves back, and the Israelites can cross what was the sea on the bottom of the sea, and they come to Mount Sinai in the end. و اونها همون زمانی که توی مصر هم زندگی میکردن خب یک سری اعتقادات نسبت به خداوند داشتن. وقتی که میان و مهاجرت میکنن به این نقطه، این قسمت هم خب یک سری حالا به شکل‌های دیگه به شناخت خدا پی میبرن و به واسطه همون واسطی که وجود داشته. They say no one knows really where Mount Sinai was. Each map shows a different place, and mine's different from all the others. و این توی جاهای مختلف، زمانهای مختلف، اشخاص مختلفی بودن که این وظیفه رو انجام دادن. مثلا ابراهیم توی زمان خودش، موسی توی زمان خودش و عیسی توی زمان خودش. But at Mount Sinai, they stop, and there they receive the law from God. توی این نقطه بوده که وقتی که اونها هجرت میکنن به این نقطه، یک سری پیام ها رو از خداوند دریافت میکنن. So let's go to Exodus chapter 33. میتونیم به خروج فصل 33 مراجعه بکنیم که در این رابطه صحبت کرده. Right, so it's Exodus خروج chapter 33 باب 33, and we're going to read verses 18 to 20. Yes, sure. آنگاه موسی گفت تمنا این که جلال خود را بر من بنمایی. گفت من تمامی نیکویی خود را از برابر تو میگذرانم و در برابر تو نام خود یهوه را ندا میکنم. فیض خواهم بخشید به هر که نسبت به او فیاض هستم و رحم خواهم کرد به هر که نسبت به او رحیم هستم. و گفت اما روی من را نمیتوانی دید، زیرا انسان نمیتواند مرا ببیند و زنده بماند. آمین. So the glory of God appears on the top of the mountain where the Israelites have stopped. این چیزی که روی اون کوه سینا اتفاقی که افتاد، خب خداوند خودش رو میخواست به یک شکلی به موسی و به قومش نمایان کنه، نشون بده. So there's what's going on. Up on top of the mountain there is the glory of God. روی اون نوک قله اون کوه خداوند جلال و شکوه خودش رو به مردم اسرائیل نشون داد. And down at the bottom of the mountain are the children of Israel. و همونطور که مشاهده میکنید در پایین این کوه فرزندان قوم یهود حضور داشتن. And the children of Israel are afraid. و تمام قوم یهود و فرزندان اون از این موضوع هراسان شدن. So if you go back to chapter 20, خروج باب 20. Yes. به خروج آیه فصل 20. Which verses? And you could read verses 18 and 19. 18 and 19. Give a moment. Don't do it just now. There's still people still turning their pages over. Give them a moment to find it. I'll tell you when. Yeah. Yeah. He's there. Nunsda. Yes, perfectly. چون قوم رعد و برق را دیدند و آواز کرنا را شنیدند و کوه را که پر از دود بود
مشاهده کردند جملگی به خود لرزیدند. آنها دور ایستادند و به موسی گفتند تو خود با ما سخن بگو و ما خواهیم شنید، اما خدا با ما سخن نگوید مبادا بمیریم. So they've said we're afraid, we don't want to go up there and face the glory of God. اون فرزندان یهود به موسی این رو گفتن که ما ترسیدیم از این جلال و شکوه خداوند و ما ترجیح میدیم که نخواهیم خداوند رو ببینیم، چون اون هیبتی که از حضور خداوند ما اینجا داریم میبینیم بند وجود ما رو داره به لرزه در میاره. And quite rightly, God has said, no one will be able to see me and live. هیچ بشری نمیتونه خداوند رو ببینه، نمیتونه اون رو ببینه و زنده بمونه. And they have said they're afraid. They say, don't let God speak to us or we might die. اونها گفتن که ما خیلی ترسیدیم و واقعا نمیخوایم با خداوند حرف بزنیم. And so Moses goes up the mountain and he goes into the cloud and there God speaks to him. موسی به سمت کوه رفت و اونجا شروع کرد به صحبت کردن با خداوند. In the end, Moses doesn't see God even up on the mountain. He goes in a cleft in the rock and he doesn't see God, so he's safe. موسی میره و اینجا شروع میکنه به حرف زدن با خدا. خب خداوند رو یک نقطه امن میدونه، ولی خب اون قوم اون نمیتونستن این جلال و شکوه رو تحمل بکنن و واقعا ترس داشتن. But he hears a message from God and he even receives a written message on 2 pieces of stone. و موسی یک تعدادی فرمان و پیام ها رو از خداوند دریافت کرد که اونها رو مکتوب کرد و اونها رو برای قومش آورد. And then Moses goes down the mountain and he delivers that message to the children of Israel. او از کوه پایین اومد و تمام اون پیام هایی رو که از خداوند دریافت کرده بود به قوم خودش اهدا کرد. And altogether he goes up that mountain more than 30 times. و تمام کسایی که اونجا بودن شاید در حدود 30 بار اون مسیر رو رفتن و اومدن، ولی خب نمیتونستن تحمل بکنن. یعنی منظور از اون حیرتی که از وجود خداوند در اون نقطه بود، اونها اصلا تا به تحمل ایستادن توی اون نقطه رو نداشتن. And he takes questions to God and God reveals things to Moses and he brings them back to the Israelites at the bottom of the mountain. تمام سوال‌ها و موردهایی که مثلا اون قوم از موسی داشتن از اون میپرسیدن و موسی میرفت و اونها رو از خداوند میپرسید و پیام و اون پاسخ رو به قومش میآورد و تحویل میداد. And Moses is acting as a mediator between God and the Israelites. همینه چیز من همینه. چه غلط کنم. Right. So Jesus is the mediator, a better mediator between God and the whole of mankind. توی اون صحبت قبلیشون که متوقف شد گفتن که موسی به عنوان یک واسط بین قومش و خداوند قرار گرفت و در حال حاضر هم عیسی به عنوان یک واسط بین ما و خداوند قرار گرفته. Because in the end, it wasn't God on top of the mountain, it was an angel representing God. چرا که میتونست به راحتی وجود خداوند رو موسی وقتی که به سمت نوک کوه میرفت و اون پیام ها رو دریافت میکرد، وقتی که به پایین میومد میتونست اون خداوند رو به اون شکلی که باید به قوم خودش بشناسونه. But Jesus, not only is he the Son of God, but he's in heaven with God.
و برای ما، برای نسل ما، عیسی به عنوان فرزند خداوند اون واسطی هست که از خداوند اون چیزهایی رو که باید به ما بشناسونه به عنوان یک واسط این کار رو انجام ده. But we don't have to come immediately before God. Jesus will represent us to God, and we learn about God from Jesus. تنها راه دسترسی ما به شناخت خداوند فقط عیسی هست و عیسی هست که ما رو میتونه به وجود خداوند و تمام ویژگی هایی که در خداوند وجود داره نزدیک بکنه و به ما بیاموزه که خداوند کی هست و خدا رو به ما بشناسونه. So just two more verses just to summarize what we've seen. دو تا آیه هم هستش که میتونه خیلی کامل این موضوع رو به صورت خلاصه برای ما بیانش بکنه. And the first of these is in the Gospel of John. فصل اول انجیل یوحنا هستش. And it's chapter 1. Bobby Yake. Yes. Give them a moment or so to find the passage there. They're looking for it. انجیل یوحنا فصل 1 من براتون میخونم. انجیل یوحنا باب 1 آیه 18 verse 18. Yes. هیچ کس هرگز خدا را ندیده است، اما آن پسر یگانه که در آغوش پدر است همان او را شناسانید. So it tells us you can't see God. If you did see God, it wouldn't do you any good. You could very likely die. But Jesus will tell you what God is like. هیچ کس نمیتونه خداوند رو ببینه و هر کس که بخواد خداوند رو ببینه بعدش زنده نمیمونه و میمیره و تنها کسی که در زمان ما تونست با خداوند ارتباط برقرار بکنه و خدا رو به ما بشناسونه عیسی هست. And the other passage I want to look at is in Colossians. Letter of Paul. آیه دیگه که میتونیم بهش رجوع بکنیم کولوسیان هستش. Which chapter and which verses? It's Colossians chapter 1. Bobby, give plenty of time because we're still looking up the passages. Don't worry. Colossians Bobby Yek. من براتون میخونم کولوسیان باب 1 آیه 15. آیه 15. او صورت خدای نادیده است و فرزند ارشد بر تمامی آفرینش. Thank you. Yeah. So we've still got a few people finding it actually. We'll just give you a moment. It's a tricky one to find. It's after the Gospels, it gets harder. ما از این قسمت از انجیل میتونیم دریافت بکنیم مؤید موضوعهای قبلی هستش که همون کولوسیان هست فصل اول آیه 15 که براتون خوندم. But it describes Jesus as the image of God. همونطور که از این آیه برمیاد عیسی به عنوان تصویری از خداوند هست. So you think what an image is? An image is something that looks like something else. و عیسی به عنوان کسی که یک چهره تمام نمای خداوند هست ما میتونیم اون رو در نظر بگیریم نه چیز دیگه‌ای. So if I look in a mirror, I see an image of myself. مثلا وقتی که من خودم رو توی آینه نگاه میکنم چیزی رو که میبینم خودم رو میبینم. And when I've recovered from the shock, I know that it isn't actually me, that's just an image of me. وقتی که من خودم رو توی آینه میبینم ممکنه که دچار من که هر این حقیقت منه و من خودم رو میبینم اونجا.
And it's the same thing here. Jesus is the image of God. That means you can look at Jesus and see what God is like. و این موضوع در رابطه با عیسی این شکلی هستش که وقتی که ما عیسی رو می‌بینیم در واقع خداوند رو داریم می‌بینیم و عیسی اون آینه تمام قد خداوند بر روی زمین هست. So if you've got a painting that would have an image on it. و این مثل یک نقاشی هستش که دقیقاً تصویر خداوند هست. If you were unlucky enough to have a painting of me and you went and hit it, I wouldn't feel it, damage the painting, but it wouldn't hurt me. و موضوع این هستش که نقاشی هایی که هست یا اون چیزی که ترسیم میشه گاهی میتونه همون چیز اصلی رو باشه و گاهی هم نه. ولی خب در رابطه با عیسی اون تصویر واقعی خداوند رو به ما داره نشون میده. The other interesting thing that passage says about Jesus is that it describes him as the firstborn of creation. اون چیزی که ما از عیسی به عنوان تصویری از خداوند می‌بینیم این هستش که در واقع خداوند یک آفریننده هست، یک خالق هست. Right. The word that's translated as firstborn in English just means the most important son, or the most important child, I suppose. حالا مثلا یکی که اینجا توی انگلیس متولد شده و اینجا زندگی میکنه، خب یا هر کسی هر جایی، موضوع این هستش که همه ما به واسطه یک نیرویی متولد شدیم و یک آفریدگاری وجود داره، حالا هر کسی هر جایی. That passage is telling us that Jesus is the most important person in creation. موضوع اصلی این هستش که عیسی به عنوان بزرگترین و مهمترین شخصی که میتونه این آفریدگار رو برای ما توصیف بکنه هست. But the point about it is that he is in the creation. He is part of the creation. و خود عیسی بخشی از همین آفرینش هست که به واسطه اون آفریدگار آفریده شد و در کنار ما قرار گرفت تا یک سری وظایف رو انجام بده. And that's how he is the mediator between God and mankind. و اون کسی هستش که به عنوان یک واسط بین خداوند و بشر قرار گرفت. So there we end. Thank you very much for listening to that. خیلی ممنونم از حضور شما و اینکه گوش کردین به این صحبت.